سلام و درود دوستان عزیز و همراهان همیشگی. دوستان عزیزی که چینل ما را به یک خانه گرم تبدیل کردن. امروز یک بورق از سبزیجات درست میکنید تا امتحان نکنید باور نمیکنید که چقدر لذیذ است. از بیای شروع کنیم. ابتدا به یک قاشق چایخوری نمک و یک قاشق چایخوری بیکن پودر نیاز داریم و 2 قاشق غذاخوری ماست ساده اضافه میکنیم و بعد از اون 1 عدد تخم مرغ متوسط اضافه میکنیم. 1 قاشق غذاخوری روغن زیتون اضافه میکنیم و 100 میلی لیتر آب اضافه میکنیم و همه مواد را با هم مخلوط میکنیم. و بعد از اون 500 گرم آرد ساده اضافه میکنیم و متوقع آب را نیز اضافه میکنیم و یک خمیر درست میکنیم که البته خمیر ما نرم می باشد اما چسبنده نمی باشه. و مدت 20 دقیقه استراحت میده. خمیر را به 6 حصه مساوی تقسیم میکنیم. زوالا کردم مدت 5 دقیقه میگذاریم. فعلا 300 گرم از این سبزی یا لیک ریزه و آماده میکنید. و 350 گرم پالک یا اسفناج و 2 دندان سیر ریزه شده، 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری مرچ سیاه و پودر تخم گشنیز اضافه میکنیم و 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون نیز اضافه میکنیم و مواد ما را کنار میگذاریم. سه الی 4 قاشق نشایسته جواری را با آرد ساده مخلوط میکنیم. به هموار کردن استفاده میکنیم. حالا زواله ها را انبار میکنیم و از مخلوط نشایسته جواری و آرد ساده به نازک کردن استفاده میکنیم و خمیر را خوب نازک میکنیم و هرچی بیشتر از مخلوط نشایسته و آرد استفاده کنیم خمیر راحت‌تر باز می شود و نشایسته باعث می شود که خمیر بورق از بیرون قاقق و داخلش نرم شود.
5 قاشق غذاخوری روغن زرد را با 6 قاشق غذاخوری روغن مایع مخلوط میکنیم و کمی گرم میکنیم که تا خوب بر روی خمیر چرب شد. و حالا مقدار از روغن را روی خمیر میمالیم و با تمام جای یک نواف هموار میکنیم. و بعد از آن سبزیجات ما را که قبلا مرچ و نمک اضافه کرده بودیم و فعلا با هم مخلوط میکنیم و بالای خمیر میگذاریم. حالا خمیر رو به این شکل رول میکنیم و بعد از اون به این شکل دور میدهیم. یک تخم مرغ را به هم میزنیم و روی بوریک ها میمالیم. حالا وقت هست که بوریک ها را بپزیم. داش را 15 دقیقه قبل به درجه 220 سانتیگراد حرارت از بالا و پایین همزمان روشن میکنیم و زمان پخت تقریباً 45 دقیقه. بوریک ها سامان آماده هستند که به این رنگ طلایی شوند و در این حالت بیرون آنها کاملا قاقک می باشد و داخلشان گرم و آبدار و نرم. حالا جا دارد که چند تا کامنت از دوستان مهربانم بخوانند و همچنین از عمه شما عزیزان دوست داشتنی که ویدیوی قبلی را تماشا کردید بسیار بسیار تشکر میکنم. از تک تک شما سپاسگزارم. هر بازدید، کامنت، لایک، اشتراک و هر نظری که دادید برایم ارزشمند است. خیلی ممنونم از شما. من دستورهای زیاد بغلاوه در کانالم دارم ولی یک دستور جدید هم برای شما حتما آماده میکنم. همیشه در کنار خانواده‌تان شاد و سلامت باشید. قلباً ممنونم دوست عزیز. حمایت و نظرهای زیبای شما برایم خیلی ارزشمند است. سبز و رستگار بمانید. صمیمانه سپاسگزارم. دوست مهربانم، لطف شما همیشه برای من دلگرم کننده است. برای شما هم بهترین ها را آرزو دارم. بسیار خوشحال می شوم که بدانم کدام دستور پخت را دوست دارید. در آینده ببینید. اگر دوست داشتید لطفاً یک کامنت بگذارید و دستور پخت را که می خواهید و زودی ببینید را بنویسید. می دانید شما فقط تماشاچی نیستید. شما یک تیم هستید، یک خانواده. هر بار که می بینید، کامنت بگذارید یا حتی به صدا نگاه می کردید با ما انرژی می دادید
تا قویتر، خلاقتر و بیتر باشید. تشکر فراوان از همه شما عزیزانی که همراه من بودید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از این که امتحان کردید خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه تان را با ما در میان بگذارید. همان طوری که همیشه مواد لازم را به صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خدا حافظ و تا ویدیوی بعدی.